بریم دیگه، داره دیر میشه. اون نمیاد. تو میخوای بری؟ خب برو. من تنهایی میرم. اصلا نیاد. الو دایی منور، شما کجایین؟ میتونین الان ایستگاه قطار بیاین؟ یه اتفاق مهمی داره میفته. وقتی بیاین بهتون میگم. زود بیاین. بیا اینم پولت. لعنت به این شانس. چه شانسی این آخه. آخه الان وقت خراب شدم بود.